به بینندگان عزیز مدوسا تیوی، من آذر ماجدی هستم و امیدوارم که حالتون خوب باشه و آماده دیدن برنامه امشب ما باشید. قبل از هر چیز از نظراتتون که برام ارسال کردین تشکر میکنم. نامه هایی داشتم از طریق هم آدرس ایمیلیم و هم از طریق فیسبوک. دوستان لطف کردن و از برنامه ها تعریف کردن، خیلی متشکرم. خوشحال میشم اگر سوالاتتون و همچنین نظرات دیگه ایتون رو هم برام ارسال کنید. آدرس ایمیلی من، اینترنتی من در زیر صفحه نوشته شده ماجدی.azar@gmail.com. همچنین من به اسم آذر ماجدی در فیسبوک و در توییتر هستم. میتونید از اون طریق هم به من پیغام بدید یا نظرتون رو برای من ارسال بکنید. اما برنامه امشب، در برنامه امشب نوشین قادری از شورای مرکزی سازمان آزادی زن مصاحبه با من انجام داده برای رادیو آزادی زن، که فکر کردم که همین مصاحبه میتونه بسیار مناسب باشه، چون همون مباحثی رو که در تلویزیون مدوسا میخواستم به اونها بپردازم در اونها مطرح شده و من اون مصاحبه رو براتون پخش میکنم. موضوعات مورد بحث، یکی در مورد کمپین حجابی هست که در از طرف تعدادی از فمینیست های سیاستمدار و یا سرشناس سوئدی را افتاده، کمپینی که در دفاع از یک زن مسلمان محجبه که توسط یک مرد راسیست سوئدی مورد حمله قرار گرفته این کمپین آغاز شده. این نیت اون کاملا نیت مثبت و خوب هست، اما اینها ظاهرا سوراخ دعا رو گم کردن و حجاب به سر کردن و عکس گرفتن، عکسشون رو چاپ کردن و از این طریق خواستن دفاع خودشون رو از این زن و از علیه راسیسم نشون بدن. همچنین در مورد کابینه، این ساگای کابینه روحانی صحبتی خواهیم داشت، راجع به قلب‌های شکسته ملی اسلامی‌ها از انتصاب پور محمدی که در دهه 60 از جلادای زندانیان سیاسی بود به پست وزارت دادگستری، وزیر دادگستری ببخشید، و همچنین در رابطه با معاون حقوقی که برای خودش انتخاب کرده، یه زن حزب‌اللهی خاج خانم به اصطلاح اصولگرا رو به این پست گذاشته و ما می‌بینیم که کنشگران ملی اسلامی حوزه زنان دیگه ساکت شدن و حرفی نمی‌زنن از فشاری که می‌ذاشتن روی اینکه باید حتما وزرا یه زن انتخاب بشن برای کابینه. همچنین مصر کماکان می‌جوشه، تونس، ترکیه و اینها مسائل بسیار مهمی هستن، چه تو سطح بین‌المللی و چه برای منطقه و برای ما در ایران هم، چگونه اسلام سیاسی رو مبارزات مردم داره به حضیض میندازه. در پایان هم صحبتی داریم در این مورد. باید همینجا خدمتون عرض کنم که از اونجایی که مصاحبه از طریق سکایپ انجام شده، بعضن بعضی جاها صدا ممکنه، یه صدایی ممکنه وجود داشته باشه. همینجا ازتون پوزش میخوام و امیدوارم که زیاد مزاحم دیدن برنامه و شنیدن اون نشه. با هم به دیدن برنامه بشین. آذر ماجدی که 7 به وقت تهران پخش میشه. نوشین قادری هستم و برنامه امشب رادیو آزادی زن رو تقدیم حضورتون میکنم. با مراجعه به وبسایت www.azadizan.net میتونید به سایت و نشریه و مقالات سازمان آزادی زن مراجعه کنید. در اولین برنامه رادیو آزادی زن با آذر ماجدی رئیس سازمان آزادی زن هستیم و گفتگویی رو خواهیم داشت در برنامه امشب در خصوص حجاب زنان سوئدی، کابینه روحانی و ملی اسلامی ها و همچنین در خصوص الهام امینزاده که به معاونت حقوقی دولت روحانی منصوب شده با آذر ماجدی گفتگو می کنیم.
با ما باشید با برنامه‌های امشب. آذر ماجدی، به برنامه رادیو آزادی زن خوش اومدید. خیلی متشکرم، روز شما و شنوندگان و بینندگان عزیز خوش. ابتدا میخوام در مورد حجاب زنان سوئدی صحبت بکنیم. ظاهرا زنان فمینیستی سوئدی در حمایت از آزادی مذهب و همینطور در محکومیت حمله به یک زن مسلمان در حومی استکهلم عکسهایی رو از خودشون در حالی که روسری به سر داشتن منتشر کردن در شبکه‌های اجتماعی. البته لازم به ذکر که در اوایل سال میلادی هم یک زن مسلمان دیگه در حومه پاریس به دلیل داشتن حجاب مورد ضرب و شتم قرار گرفت و چهره‌های سرشناسی رو ما داریم می‌بینیم در این میون که حجاب به سر کردن، از جمله رئیس حزب سبزهای سوئد و همینطور نماینده حزب دموکراتیک در پارلمان سوئد. آذر ماجدی، ماجرا از چه قراره در این باره، این مسئله و حجاب سر کردن زنان سوئدی برای شنوندگان رادیو توضیحاتی رو بدید؟ قطعا قبل از هر چیز، قبل از هر نوع اظهار نظری در مورد این کمپین فمینیست های سوئدی، باید این حرکت راسیستی و نژاد پرستانه رو محکوم کرد. اخیراً به ویژه بعد از 11 سپتامبر 2001 که یک جنگ علنی دو قطب تروریستی، یعنی قطب تروریستی اسلامی به سرکردگی رژیم اسلامی و با حضور فعال القاعده و تروریسم دولتی به سرکردگی آمریکا و حضور فعال اسرائیل و دولت‌های غربی اعلام شد، یک نوع نژادپرستی علیه مردم منتسب به مسلمان یا محیط‌های اسلامی شکل گرفت توی جوامع غربی، به خصوص تو آمریکا، و این رو ما باید محکوم کنیم. این شدیداً محکومه. هر انسانی باید مسئول باشه از تبعیض‌های سیاسی و تبعیض‌های اجتماعی و حق آزادی ابراز وجود، آزادی بیان، آزادی پوشش و آزادی عقیده هر کسی باید به رسمیت شناخته بشه. اول باید این رو روشن کرد. ولی حالا بریم سر این کمپین حجاب زنان فمینیست سوئد که شما دو نفرشون رو نام بردید. در این حال رهبر حزب ابتکار فمینیستی سوئد هم در میان اونهاست و تعدادی از چهره‌های رسانه‌ای و تلویزیونی سوئد در اون هستند. این حرکت، من مطلبی دارم تو نشریه آزادی زن همین شماره هفته یک شنبه پیش که نوشتم که گم کردن سوراخ دعا توسط فمینیست های سوئدی، به نظر من حرکت اینها، حتی اگر بگیم نیتشون به این معنی که خواستن یه حرکت نژادپرستانه، یه حرکت راست، یه حرکت بعضن فاشیستی رو محکوم بکنن که این نیت قابل تقدیره، ولی عملی که انجام دادن یه عمل کاملا غلط و ارتجاییه، به این معنا که اومدن ابزار و سمبل سرکوب زنان توی بخش وسیعی از دنیا، تو جوامع اسلام زده رو که حجاب باشه رو با این کارشون تایید کردن و این عملی فوق‌العاده اشتباه. ظاهرن فردی که ظاهره بوده با کلماتی نجات پرستانه بر علیه اعتقادات دینی به این زن هجوم کرده و اونو مورد ضرب و شتم قرار داده و این زنان هم در ظاهر عنوان کردن که در حمایت از حجاب، در عنوان کردن که میخوان که توجه افکار عمومی رو به تبعیض نژادی و فشارهای روزانه‌ای که علیه زنان مسلمان هستش این کار رو انجام دادن. نظرتون در این رابطه چی هست؟ همونطور که در پاسخ به سوال اولتون گفتم، این حرکت این مرد یه حرکت کاملا راسیستی بوده، حرکتی بوده علیه این زن به خاطر مسلمان بودنش که توی فضای بعد از 11 سپتامبر 2001 که تو جوامع غربی شکل گرفته و این محیطی علیه اسلام به وجود اومده، نفرت از اسلام یک امر کاملا قابل درکه، یک امر کاملا قابل فهمه، ولی اینکه نفرت از اسلام به نفرت از مسلمون تبدیل بشه و به یک حرکت خشن راسیستی علیه
مسلمون بدل بشه، این اون جاییه که اشکال داره و تمایزی هست که ما باید بین این دوتا قائل باشیم. هیچ کس به اندازه ما، سازمان آزادی زن یا خود ما، کسانی هستیم که همیشه اسلام رو شدیداً نقد کردیم، خصلت ارتجاعیش رو، خصلت زنستیزش رو، خصلت عقب موندهش رو، خرافاتش رو، همه رو نقد کردیم. جنبش اسلامی رو نقد کردیم، اسلام سیاسی رو نقد کردیم، تروریسم اسلامی رو نقد کردیم، دفاع کردیم از آزادی زن، برابری زن و مرد، آزادی بیان، ولی در این حال گفتیم که ما به آزادی بی قید و شرط عقیده و بیان معتقدیم، از اون دفاع میکنیم، از حق دفاع میکنیم، از آزادی پوشش دفاع میکنیم و جلوی راسیسم و دامن زدن به نفرت مذهبی و ملی رو میگیریم. این حرکت ما یک حرکت کاملا روشن، یک حرکت رادیکال و یک حرکت پیشرو انسانیه. منتها متاسفانه ما تو دنیای زندگی میکنیم که یه دفعه به دو تا تیکه تقسیم میشه، فکر میکنن که دشمن دشمنشون دوستشونه. ما همیشه گفتیم که دشمن دشمن من لزوما دوست من نیست. این یه خرد روزمره است، یک ضرب المثلی هست که مردم به طور عادی و عامیانه استفاده میکنن. ما داریم تلاش میکنیم این خرد روزمره رو به یه خرد سیاسی بدل بکنیم و بس بدیم. شما نباید نفرتتون از اسلام، خرافات اسلامی، از زنستیزی اسلام رو بس بدید به اینکه علیه مسلمون، یه آدمی که مسلمونه، حرکتی انجام بدید. یک تروریست اسلامی رو قطعا شما ازش نفرت دارید، ولی یه زن مسلمون که حجاب سرش میکنه شما باش مخالفید، از نظر عقیده، از نظر نظر باش مخالفید، ولی باید حقشو به رسمیت بشناسید. میخواد حجاب سرش کنه، به خصوص حق ندارید بهش تعرض بکنید. این دوتا قطب رو ما باید ببینیم. متاسفانه ما الان با شرایطی روبرو هستیم که یه عده از سر نفرت از اسلام و جنبش اسلامی و حجاب میفتن پشت سکولاریسم راست، میفتن پشت تروریسم دولتی و ساکت میشن در مقابل این حرکت‌های راسیستی و یادشون میره که وقتی که نقد میکنن به مسئله حجاب سر کردن این زنای فمینیست، باید اون طرف رو ببینن. یه عده میخوان علیه راسیسم باشن، میخوان علیه آمریکا و اسرائیل و تمام تروریسم دولتی باشن، یادشون میره که این تروریسم اسلامیه، این یه رژیم ارتجاعیه، این جنبش ارتجاعیه، یه جنبش زنستیسه، میفتن به دفاع از جنبش اسلامی. این دوتا رو ما همیشه به طور منسجم سیاستمون بر این بوده که باید هر دوتا قطب رو افشا کرد، هر دوتا قطب رو منزوی کرد و یه قطب سوم تشکیل داد علیه هر دوتا قطب. در این مورد ما دقیقا همین موضع رو داریم. ما راسیسم رو محکوم میکنیم، ما حرکت اون مرد رو یا اون مرد تو فرانسه رو یا هر کسی که علیه آدمای منتسب به مسلمون تبعیض قائل میشن، خشونت که دیگه جای خود داره، رو محکوم میکنیم، ولی در این حال دفاع از حقوق اینها، مبارزه علیه تبعیض رو به طرق دیگری پیش میبریم، نه اینکه بریم زیر حجاب خودمون برای اینکه از اونا دفاع کنیم، چون با این کارمون داریم مهر تایید میکوبیم به چیزی که نه تنها سمبل زنستیزیه بلکه ابزار زنستیزیه. حجاب توی دین اسلام یکی از مهمترین ابزار سرکوب زنه و به خصوص تو 3-4 دهه اخیر با اومدن سر کار رژیم اسلامی تبدیل شده به بیرق یک جنبش اسلامی و یه ارتجاعی که همون جنبش اسلام سیاسی باشه، رژیم اسلامی تو ایران، القاعده اونجا، طالبان تو افغانستان، حزب الله تو لبنان و غیر ذلک. این موزه به نظر من یک موزه درستیه، این موزه هست که سازمان آزادی زن اتخاذ کرده و ما باید توجهمون کاملا به این جلب باشه. اگر وقت باشه خوبه که راجب کلن این روشی که اومده که تا به یه نفر تبعیض میشه، یه نفر در خطر قرار میگیره، یه را میفتن خودشون رو شکل اونا در میارن و عکسش رو میذارن تو فیسبوک، هم میشه اشاره کرد. یه سیاست صحبت بکنم با تون اخیراً مد شده، نمیدونم کسایی که خودشون اکتیویتر و فعالین سیاسی حتی در این عرصه و حتی خیلی از کسایی که خودشون رو کمونیست و چپ و در برابر حقوق آزادی و زن مدعی هستن، ظاهرا میبینیم به دنبال اولیا ماجد المهدی اومدن در حمایت از اون خودشون رو لخ کردن یا
در حمایت از زنان مریوان لباس کردی به تن کردن و عکساشون رو منتشر کردن، مردایی که این کار رو انجام داده بودن و خیلی نمونه های دیگر ما تو این اواخر شاهد بودیم و داریم میبینیم. نظرتون در این مورد این چی هستش؟ همونطور که خودتونم اشاره کردین این به قول معروف سوراخ دعا رو گم کردن دقیقا همین هست و میخوام به این اشاره کنم و اینکه نظرتون در این مورد چی هست؟ این یک سیاست پوپولیستیه، یه سیاست کاملا وارونه است که الان با وجود این دنیای مجازی از اینترنت و یوتیوب و به خصوص سایت های اجتماعی مثل فیسبوک و غیره، این امکان برای جریانات سیاسی و افراد که از یک جریان یا جریان دیگه تبعیت میکنن پیش اومده که یه کار ساده است، میدونید؟ هزینه نداره. اینکه شما خودتون رو به یه شکلی در بیارید، عکستون رو بذارید تو فیسبوک، هیچ هزینه ای نداره. نه خطری شما رو تهدید میکنه، نه کار زیادی باید بکنید، نه انرژی باید بذارید، نه باید پاشید برید یه جایی ساعت بذارید، وقت بذارید، از جیبتون مایه، هیچ کاری، همینطور یه عکس میگیرید میذارید تو فیسبوک، شدید مبارز. اینم بهش اضافه شده. در این حال هیاهو طلبی و هیجان ایجاد کردن هایی که بسیار سطحی هست. اولین نمونه ای رو ما چند سال پیش دیدیم از طرف جریانات ملی اسلامی در ایران. اگر به خاطرتون باشه یک دانشجوی فعال رو، یک مرد جوان رو از دانشجویان دانشکده پلی‌تکنیک بود فکر میکنم، اسمش الان متاسفانه از خاطرم رفته، اون رو رژیم دستگیر کرد، بعد عکسش رو با روسری چاپ کرد، گفت این اینطوری میخواسته فرار کنه که تحقیرش بکنه، یعنی بگه این مثل زنا خودشو درست کرده، چون زن بودن از نظر اسلام تحقیره دیگه، فکر کرد که خب روسری میذاره سرش تحقیر میکنه. یه عده‌ای شاید از نیت درست تصمیم گرفتن که حجاب سرشون کنن که بگن نه زن قابل تحقیر نیست. همونجا هم ما موضع گرفتیم. خود من یه ویدیو بلاگ دارم که گفتم یه گام به پیش دو گام به پس، اومدین جلو که بگین آره زن نباید تحقیر بشه، زن شهروند درجه دو نیست، ولی اومدید یک سمبل ارتجایی همین رژیم اسلامی به سر به زور سر زنا کرده رو کردید سرتون و اینطوری دارید با زنا به اصطلاح اعلام همبستگی میکنید. چرا حجاب سرتون کردید؟ چرا باید با حجاب برید در دفاع؟ این دقیقا همون گرایش ملی اسلامی هست. و بعد دیدیم که شیرین عبادی هم یه نامه سرگشاده نوشت، پسران عزیزم من خیلی خوشحالم که شما به لباس سنتی مادرتون رو نمیدونم و خواهرتون احترام میذارید و ازش دفاع میکنید، یه همچی چیزی. آره نقل به معنی من دارم میکنم. و این اون گرایش ملی اسلامی بود. بعد در دفاع از اولیا مگدا المهدی، یه دختر 19 ساله که تو مصر، اونم فقط تو دنیای مجازی به فکرش رسیده بود که اعتراض بکنه، لخ شده بود، یه تقویم لخ را افتاد. از اون طرف روزنامه های اسلامی رژیم اسلامی و روزنامه های ملی اسلامی لومپن شرق زده به گلشیفته فراهانی بد و بیراه گفتن و برخورد لومپنی کردن، چون نیمتنش رو لخت کرده بود توی فیلم هنری بازرگانی توی فرانسه شرکت کرده بود، یه ده رو یوتیوب عکس لختشون رو گذاشتن. بعدش ما دیدیم که رژیم اسلامی اومد یه ده آدم رو به اسم عرازل اوباش لباس زنونه کردی تنشون کرد تو مریوان چرخون، زنان مریوان اومدن اعتراضات خیلی جدی و میلیتانتی کردن دستشون درد نکنه، ولی اینجا مردای ملی ناسیونالیست قمپرست و یه ده که دنبال حزب باد میرن لباس زن کردی زنونه پوشیدن و باز خواستن اون هویت ملی و قومی رو بچسبونن به زن. میخوام بگم وقتی نگاه میکنید ممکنه نیت، یعنی دفاع از یک قربانی تبعیض به نظر درست بیاد، قربانی تحقیر درست بیاد، ولی حرکتی که دارن میکنن عملا دارن مهر تایید میکوبن به ارتجاع، به عقب موندگی، به یک سمبل عقب موندگی، به یک ابزار عقب موندگی، به زن ستیزی و غیر و ذالک. و این اون جایی که اشکال داره. یه عده‌ای با نیت سیاسی معین این کار میکنن. وقتی احزاب ناسیونالیست کرد میان رهبراشون و لباسا رو میپوشن، هدف سیاسی معینی دارن، میخوان ناسیونالیسم قمپرست رو بفرستن جلو. وقتی که اون مردای ملی اسلامی سردمداراشون میپوشن، میخوان اسلام رو حفظ کنن و حجاب رو به هویت زن ایرانی بدل کنن. ولی یه دم همینطوری میفتن دنبال حزب باد و کار آسونی هم هست و جذاب هم هست و یه عکسی از خودشون میگیرن میذارن تو فیسبوک و
و اینطوری ما نگاه میکنیم که فضا رو میچرخونن، فضا رو به نفع ارتجاع میچرخونن و این چیزی هست که ما به عنوان یک سازمان آزادی خواه برابری طلب، ما به عنوان انسانهای کمونیست کارگری آگاه که از حقوق واقعی آزادی و برابری دفاع میکنیم، باید روشن کنیم که هر دوتا ایراد داره. ما دفاعمون از حقوق انسانی، حقوق سیاسی، حقوق مدنی، آزادی بیان، آزادی عقیده، آزادی مذهب، مبارزه با تبعیض، مبارزه با تحقیر، این نیست که بر یک ارتجای دیگه ای تایید بزنیم، بلکه یک صف دیگه ای رو تشکیل میدیم، یک قطب سومی رو تشکیل میدیم و جلوی هر دوتای اینها میستیم. ملی اسلامی ها و کابینه روحانی و سر این بحث بکنیم. قبل از انتخابات ملی اسلامی ها موضع تحریم رو گرفته بودن و اعلام کرده بودن که باید انتخابات رو تحریم کنیم، اما بعد از اینکه رفسنجانی کاندید شد، جنب و جوشی توی این صف آغاز شد و گفتن که رفسنجانی تنها گزینه هستش. اما بعد دیدیم که بعد از رد صلاحیت رفسنجانی دوباره به موضع قبلیشون برگشتن و اعلام تحریم کردن و دیدیم که بعد از پایان مضحک انتخاباتی با به سر کار اومدن روحانی شروع کردن به ارسال نامه‌هایی به روحانی و اینکه اظهار ندامت و پشیمانی کرده بودن و اعلام همبستگی کرده بودن با روحانی و یک سری از فعالین حقوق زنان ملی اسلامی با ارسال نامه و بیانیه‌هایی از روحانی خواسته بودن که به وعده‌های خودش عمل بکنه و در رابطه با حقوق برابر زن و مرد. دوست دارم از زبان شما در این رابطه توضیحاتی رو بشنوم. این ملی اسلامی ها یا بعضن سازمان هاشون که ما الان مدتی از زمان دوی خرداد که اینا رفتن پشت خاتمی اسمشون رو گذاشتیم اپوزیسیون پرو رژیم، یه تناقض توشه و دقیقا همین تناقضی که جالب هست، یعنی این که طرف ظاهرا اپوزیسیونه ولی طرفدار رژیمه و این ماهیت یه جریاناتی مثل حزب توده، سازمان اکثریت و الان یه مقدار زیادی جریانات جمهوری خواه و سکولار و غیر و زالک را افتادن که عیناً همون موضع رو دارن. اینها میخوان به یه نوعی طول عمر رژیم رو زیاد کنن، از رژیم دفاع میکنن ولی به اصطلاح از رگه اصلاح طلبش، از رگه معتدلش، از رگه سبز و بنفش و آبی و قرمزش. اینها مورد نظر هستند. اینها کلی ملق زدن. زمان خاتمی از خاتمی دفاع کردن، توی زمان احمدی نژاد از اینوریا دفاع کردن، 4 سال پیش از موسوی و کروبی و جریان به اصطلاح سبز اسلامی دفاع کردن. این دفعه خواستن خیلی دیگه رادیکال بشن و انقلابی بشن، گفتن که نه این انتخابات نیست. و برای اولی بار اون صفتی که ما از سال 76 استفاده کردیم برای این کاری که رژیم تو جامعه را میندازه، یعنی مسحکه انتخاباتی رو، سردمدارای این ملی اسلامی رو شروع کردن به عنوان مسحکه راجبش حرف زدن که من پیش خودم گفتم چه خوب، بفرمایید، خوش آمدید، بالاخره بعد از تاخیر 20 ساله رسیدید. ولی بلافاصله تا رفسنجانی شد دوباره اینا شروع کردن که مثل سراینده های همسرایان این تراژدی های یونانی، نه رفسنجانی تنها گزینه است. رفسنجانی رو گشتن کنار، اینا دوباره موندن چیکار کنن. بعد روحانی از صندوق اومد بیرون. اونهایی که تحریم کرده بودن به قول خودشون تحریم فعال، به دست و پا افتادن و نامه سرگشاده نوشتن و رئیس جمهور منتخب مردم و محترم مردم و دکتر آقای روحانی و تم دارم دیگه کلی عزت و احترام و نمیدونم فلان، که روحانی مگه این که اینا رو ببخشه، رژیم اسلامی معتدل اینا رو ببخشه. و بعد شروع کردن بیانیه هماندیشی زنان که ما قبلا تو همین برنامه‌های مختلف راجبش حرف زدیم، نشریه آزادی زن راجبش مطلب داره که نشون دادیم که چقدر ارتجاعیه که یه کنشگر حوزه زنان ملی اسلامی اومدن به روحانی میگن یه مدیران کلان و وزیرای انتخاب کن که هیچ گونه سابقه و کارنامه زن ستیزی چه از نظر عملی، گفتاری و کرداری نداشته باشن. که من تو این نوشتم گفتم والا چنین افرادی
هیچ زنی از میان امت اسلامی هنوز نزاییده. شما از روحانی، خود رأس زن ستیزی، رأس این رژیم سرکوب، رأس این رژیم جنایت، رأس این رژیم حجاب و سنگسار میخواید که یه مدیرایی رو بیاره که زن ستیز نباشن. خودتون رو مسخره کردین یا مردم رو؟ و بعدش همینطور نامه های مختلفی اومده و حالا این به کنار، دو تا حرکت این اخیراً انجام شده که اینها دیگه خیلی هم مسکه هم دردناکه. یکی این که اومده یک کسی به اسم پور محمدی رو که از قاتلین و شکنجهگران دهه 60 تو ایران بوده رو کرده وزیر دادگستری. یه عده از این ملی اسلامی ها آی داره جنایتکار حرفه‌ای رو تبرئه میکنه، آی ننگتان باد، آی شرمتان باد. و یکی هم یه معاون یکی از اون زنای به اصطلاح اصولگرای حزب الله دو آتش شبیه زهر خانوم منتها دکتر رو برداشته گذاشته معاون حقوقی و قاعدتا کنشگران دیگه هیچی نگفتن. این کنشگران حوزه زنان فاطمه وار سکوت کردن. اینها اون مسائلی هست که باید بهش بپردازیم و اینها باید نشون بدیم که، یعنی نشون بدیم که قصد این ملی اسلامی ها از این کارا چیه، قصد واقعیشون چه هست. همین که شما گفتید که یکی از سران جنایتکار جمهوری اسلامی رو آورده و به وزیر دادگستری ظاهرا منصوب کرده در صحبت شما، به نظر شما بقیه سران جمهوری اسلامی آیا هیچ مشکلی ندارن و جنایتکار نیستن، فقط همین آخوندی رو که به ظاهر آوردن جنایتکار هستش توی این کابینه دولت روحانی؟ دقیقاً همینو باید گفت. خود روحانی از اون روز اولی که امامش اومده ایران در رکاب امامش بوده، از اون اول جز مدیران کلان و سردمدارای این رژیم بوده، زمان رفسنجانی کارهای امنیتی میکرده وقتی رفسنجانی رئیس جمهور بوده، نماینده مجلس، همیشه جز آدمای بالای این رژیم بوده، جز رهبری این رژیم بوده. موسوی نخست وزیر دهه 60 بوده، کروبی نمیدونم رئیس مجلس بوده یا فلان بوده، گنجی از شکنجهگران بوده و پونز به پیشونی زنا میکوبیده، نمیدونم لیست بلند بالاست. همه اینا، چه اونایی که الان تو ایرانن، چه اون همکیشاشون که هم پالگیاشون که پشودن اومدن خارج، الان واسه خودشون دارن دکترا میگیرن یا دارن تو دانشگاه درس میدن، پولای گندوه جایزه حقوق بشر میگیرن، اینا همشون صد و تا یک کرباسن. همشون این رژیم رو آوردن سر کار، این رژیم رو پایه‌هاشو حفظ کردن، تو شکنجه، تو اعدام، تو کشتار، تو سرکوب، تو سنگسار، تو حجاب سر زنا کردن، تو تمام اینها نقش مستقیم دارن. زمانی که مردم ایران این رژیم رو به زیر بکشن، تک تک اینا رو به جرم جنایت علیه بشریت محاکمه خواهند کرد. اون وقت این ملی اسلامی ها، این اپوزیسیون پرو رژیم مثل سازمان اکثریت اومدن میگن که آخ تبرئه، نخیر شما دارید با این کارتون تبرئه میکنید این رژیم آدم کش رو. اونها تبرئه نمیکنن، اونها یکی از خودشونو گشتن سر کار. پور محمدی با روحانی هیچ فرقی نمیکنه، کارشو داره میکنه، اتفاقا اونها دارن کار خودشونو میکنن. شمایید که میخواید با این وضعیت، با این خاک پاشیدن به چشم مردم، با این فضا سازی به اصطلاح یه جوری مردم رو به طول رژیم متقاعد کنید یا بگید روحانی خوبه دوروریاش بدن. یادم اون موقع همیشه سر زمان شاه میگفتن شاه خوبه دوروریاش بدن، حالا هم روحانی خوبه دوروریاش بدن. اینها رو باید افشا کرد، اینها رو باید افشا کرد، نشون داد که تمام هدف اینها، تمام سیاست و تاکتیک اینها این هست که با این تحرکات زشت و شرم‌آور عمر رژیم اسلامی رو طولانی کنن، برای رژیم اسلامی آبرو اعتبار بخرن، برای روحانی آبرو اعتبار بخرن. و یعنی کیه که ندونه اینا همشون از دم جنایتکار آدم کش حرفه‌ای هستن. بعد از زجه و التماس و ارسال نامه های بیعت از طرف ملی اسلامی ها، بالاخره ما شاهد بودیم که روحانی یک حاج خانم حزب‌اللهی رو به پست معاونت حقوقی خودش منصوب کرد. تنها وزیر زنی هستش که در کابینه روحانی است ظاهرا. به نظر شما وجود این خانم دو آتیشه اصولگرای حزب‌اللهی در کابینه روحانی به چه دلیل و چه هدفی هستش؟ و اینکه واکنش ملی اسلامی ها در این رابطه چه میتونه باشه؟ این کنشگران حوزه، کنشگران ملی اسلامی حوزه زنان چه در داخل کشور چه در خارج کشور هی نامه سرگشاده نوشتن که باید زن بیاری مدیر کنی، زن رو وزیر کنی، زن رو وکیل کنی،
و بعد اون بیانیه هماندیشی که من بهش اشاره کردم اون رو نوشتن که راجع به مدیران کلان صحبت کردن، نامه های سرگشاده متفاوت نوشتن، اون بیانیه هماندیشی رو چند صد نفر ملی اسلامی از زن و مرد امضا کردن و رژیم این اسلامی ها میدونین آخوند مسلک همیشه خیلی زبر و زرنگ بوده، این هم خیلی زبر و زرنگ هم. روحانی هم اومده یه حاج خانم رو برداشته که از اون خود این دست به قول اینا اصولگرا، به قول اصولگرا تو گیومه یا راسترین طرفدار خامنه یا حداد عادل، همینا توی سایتاشون نوشتن که خاتمی این زن اصولگرا رو گذاشته، فقط گذاشته به خاطر زن بودنش، کاری به سیاستاش نداشته. حالا دست این کنشگران حوزه زنان ملی اسلامی ها رو گوشه تو پوست گردو چی بگن؟ شما خواسته بودی زن بیارینم زن آورده دیگه، نگفته بودی چه جور زنی بیاره، که تو زن بیاره اینم آورده. بعد اینکه اینقدر توهم دارید شما، ظاهرا که ندارید، میخواید توهم ایجاد کنید، اینها میخوان توهم ایجاد کنن که میشه تو این رژیم جنایتکار و تا پوست و استخون ضد زن رژیم اسلامی یه زنی رو آورد که طرفدار حقوق زنه. آخه دیگه میدونیم بهشون میخندن، ولی اینا کاملا با وقاحت به رو خودشونه میارن و ادامه میدن. و الان نمیدونم چی کار میکنم، من چیزی نخوندم هنوز از یه هفته ده روز پیش که دو هفته پیش شاید حتی که این اعلام شده، من چیزی نخوندم که این کنشگران ملی اسلامی انتقادی کرده باشن، عکس العملی نشون داده باشن. من یه جا گفتم لابد فاطمه وار سکوت میکنن، ظاهرا فاطمه وار سکوت کردن. فقط یه چیزی راجب از یک مصاحبه از فائزه رفسنجانی خوندم که نوشته بود باید زنا رو بیاره و یه سری زنا اسمشو گفته بود که اینا باید بیان وزیر بشه. آذر مجیدی، به نظر شما روحانی که خودش یکی از جنایتکاران رژیم زن ستیز اسلامی هستش، آیا به نظرتون میتونه متحقق کننده آزادی و برابری حقوق اجتماعی زنان و مردان اونجوری که حتی ملی اسلامی ها میگن در جامعه زن ستیز اسلامی باشه؟ راست شما که الان دارین میگی من خندم میگیره، برای اینکه جز خنده هیچ چیز دیگه نمیشه گذاشت. اگر ببینید، اگر سال 1376 وقتی که خاتمی اومد سر کار، میشد بگی که یه عده متوهمن، واقعا فکر میکنن که یه جمهوری اسلامی اصلاح شده، یه جمهوری اسلامی از نوع دوم واقعا امکان پذیره. همون موقع ما دو خرداد و خاتمی و همه داره دستش رو افشا کردیم. ولی فرض کنید اون موقع هنوز ممکن بود کسی یک همچین توهمی داشته باشه و بعد همه این توهمات نقشه براب شد. ولی الان بعد از 34 سال تجربه روزمره این رژیم، بعد از 100,000 اعدام تو زندانها، بعد از این همه سرکوب، این همه سنگسار، این همه اعدام، این همه بچاپ بچاپ، این همه دزدی، 4 سال پیش بعد از اون مسئله انتخاباتی که احمدی نژاد از توش اومد بیرون، بعد از این همه 34 سال تجربه رژیم اسلامی، کسی واقعا ممکنه به این مسئله توهمی داشته باشه؟ هیچ کس چنین توهمی نداره، مردم چنین توهمی ندارن، حتی کودن‌ترین انسان‌ها هم چنین توهمی ندارن. این فقط تلاش ملی اسلامی ها برای خریدن اعتبار، آبرو و عمر برای رژیم اسلامی است. اونا هم توهم ندارن، اونها هم خیلی بهتر از من و شما میدونن که این رژیم نمیتونه و نمیخواد چنین کاری بکنه، ولی برای اینکه بتونن توهم ایجاد بکنن دارن آخری تلاشاشون میکنن. یک نکته به یادم اومد و اونم اینه که در روزهای اخیر خبرهای حاکی از اینه که در 200 شهر ایران به صورت آزمایشی طرح مبارزه با بدحجابی داره پیاده میشه و ظاهرا گفتن که باید تذکر لسانی بدن به خانمهای بدحجاب به اصطلاح. در اینکه اسلام سیاسی و جمهوری اسلامی با آزادی و برابری زنان دشمنی داره شکی نیست و بر همه عیانه، اما در مقابل این تعرض به نظر شما جنبش آزادی زن توی این جدال و کشمکش چه نقشی داره و چیکار میتونه بکنه؟ جنبش آزادی زن همیشه از آزادی کامل و بی‌قید و شرط و برابری کامل و واقعی زن رو مرتفع کرده. سازمان آزادی زن به عنوان یک سازمانی که به این جنبش تعلق داره، یک نهاد متشکل
که به این جنبش متعلقه همیشه این بر سردر سازمانش بوده و تمام هم و غمش رو بر این دفاع گذاشته. شکی نیست که الان هم همین کار رو خواهد کرد. منطقه اجازه میدید یه نکته رو بگم. این رژیم اسلامی در واقعا بعضی از ابتکارهای بانمکی داره، یعنی همین تذکر لسانی و تذکر نمیدونم بدنی و خلاصه همطور یه چیزایی برای خودشون درست میکنن، ولی چرا مجبور شدن تذکر لسانی بدن؟ باید به این فکر کرد. اگر به خاطر داشته باشید حدود چند هفته پیش 2 یا 3 مورد ما داشتیم که این خواهر زینبای مأمور امر به معروف نهی از منکر به 2-3 زن جوون تذکر دادن سر حجابشون و اون زنا کتک زدن این خواهران زینب رو. و جالب اینه که قبلا اینطوری بود که این خواهر زینبا و تمام این امر معروف و اینها بسیجی ها می آمدن اون زنی رو که به اصطلاح بد حجاب بود رو دستگیر می کردن، جوون ها می آمدن، مردم می آمدن به کمک این زنا و سعی می کردن این زنا رو آزاد کنن و خیلی وقتا هم آزاد می کردن. الان اینجوری شده بوده که این 3 موردی که من دربارشون خوندم خواهر زینب رو اینا گرفتن زدن، بعد مردم اومدن به کمک این زن جوونی که داشته کتک میزده اونها هم ریختن سر خواهر زینبه. این دفعه کار سپاه پاسداران این بوده که بیاد خواهر زینب رو نجات بده. ببینید توازن قوا تو خیابونا اینطوری عوض شده. حتی توی یکی از موارد من خوندم که حتی پاسگاه به اصطلاح پلیس انتظامی هم سر اون میدونی بودی که اون خواهر زینب به اصطلاح داشته کتک میخورده، ولی با این وجود حتی نیروی انتظامی هم دخالت نکرده، یعنی ترسیده بوده از دقیقاً. و بعد این رئیس ناجاست اگه من اشتباه نکنم، اینا رو من یادم میره، اومد گفتش باید حواسمون باشه، باید شرایط رو ببینیم، باید تشخیص بدیم، باید مصلحت رو ببینیم، یعنی بی خودی نرید چون شروع میکنید یک جنگ و جدال خیابانی رو میندازید که اون وقت اونجا نمیمونه. ببینید شما باید مومنتوم حرکت های سیاسی اجتماعی توده‌ای رو ببینید. وقتی جامعه به این نقطه جوشش رسیده که یه زن جوان دیگه فکر نمیکنه به هیچی، وقتی این خواهر زینب میاد بهش اعتراض میکنه میگیره میزندش و بعد مردم میان به کمکش و بعد دیگه طوری شده که قبلا بسیجی ها میامدن که زن رو ببرن، مردم باید میامدن زن قربانی رو از دست بسیج و پاسدار در بیارن، الان مامورین باید بیان این زن خواهر زینب رو از دست بیارن. اینقدر بالانس قدرت تو خیابونا تغییر کرده. تو یه همچی شرایطی اونا زبلن، اونا زود تشخیص میدن، میدونن که اگر 4 مورد دیگه اینطوری پیش بیاد که مردم بزنن خواهر زینب و بزنن بسیجی و بزنن پاسدارو دیگه جلوشو نمیتونن بگیرن، قرقره وا میشه سرش و میرسه به یه جایی که ما با شورش‌های خیابانی و خیزش‌های خیابانی روبرو خواهیم بود، به خصوص با در نظر گرفتن اتفاقاتی که توی خاورمیانه و شمال آفریقا افتاده، تو مصر، تو تونس و کشورهای دیگه اتفاقاتی که افتاده. اینا میترسن، اینا مثل سگ میترسن. در نتیجه فرمانده ناجا گفتش که مصلحت رو ببینید و غیره، یه مدتی عقب کشیدن، حالا گفتن تذکر لسانی. یعنی چی؟ ما کوتاه نمیایم، ما کارمونو میکنیم ولی نمیگیریم، ولی شلاق نمیزنیم، ولی زندان نمیبریم، ولی جریمه نمیکنیم، تا شاید مردم رو بتونن در این حالی که خودشون از تکوتا نمیندازن مردم رو بتونن آروم بکنن. اینها همه نشونه این هست که بالانس قدرت به نفع مردم توی خیابون تغییر کرده، به نفع جنبش آزادی زن تغییر کرده و بعد رژیم باید خودش رو با این تطبیق بده و رفته تو موضع تدافعی. اون وقت کنشگران، دوباره من برمیگردم سر این مسئله، وقت کنشگران ملی اسلامی حوزه زنان چیکار میکنن؟ میبینن زن تو خیابون دارن این کارو میکنن، میبینن این جنبش چطوری داره رژیم اسلامی رو عقب میزنه، اینا میان وسط که از روحانی دفاع کنن، اینا میان وسط که از اعتدال بنفش اسلامی دفاع کنن. اینها رو باید دید و نقش این جنبش ملی اسلامی حوزه زنان رو که به نظر من ستون 5 رژیم اسلامی تو جنبش حقوق زن باید شناخت، باید افشا کرد و اجازه نداد که خواب تو چش مردم بپوشونه. این دیگه کاملا مسجل نقش ارتجاعی که این کنشگران دارن بازی میکنن.
آذر مجدی، شما به خاورمیانه اشاره کردید و کشورهای مصر و تونس و کشورهای شمال آفریقا. به نظر شما در مورد این اتفاقات و تحولات اخیری که توی مصر اتفاق افتاد و کشتار و زخمی شدن صدها هزار نفر مردم و از جمله حتی نیروهای ارتش، نظرتون در مورد این تحولات چی هستش؟ اینها به نظر من تحولاتی بسیار مثبت، بسیار هیجان انگیز، در این حال نگران کننده است. اینکه مردم توی مصر این چنین پای فشاری میکنن بر خواستهاشون که هیچی نیست جز آزادی، برابری و رفاه، و در مقابل هر ترفند ارتجاع بورژوایی، یه بار ارتش رو در تبعیت روشن از سیاست‌های آمریکا اومد مبارک رو برداشت، خودش اومد جلو، مردم کوتاه نیومدن، بعد انتخابات الکی انتخابات گذاشت که مردم به اون شکلش اعتراض کردن، بعد از توی صندوق اخوان المسلمین و محمد مرسی اومد بیرون، مردم باز کوتاه نیومدن و به اعتراضاتشون ادامه دادن، بالاخره اون همه امضا جمع کردن و بعد یک تظاهرات حدود 20 میلیونی رو انداختن که اخوان المسلمین رو به زیر بکشن. این واقعا تحسین برانگیزه و این واقعا هیجان انگیزه که مردم کوتاه نیومدن، هنوز نتونسته ارتجاع بورژوایی ضد انقلابی مردم رو خونونشین کنه، مردم رو عقب بنشونه. این کاملا مثبته. این که تونستن علیه یک جریان اسلامی پوسیده، کپک زده، عقب مونده اینطور بیستن و بالاخره کاری بکنن که ارتش بیاد وسط. ارتش چرا اومد وسط؟ ارتش با اخوان المسلمین دستشون تو دست هم بود. اخوان المسلمین کاملا مورد حمایت دولت‌های غربی در رأسش آمریکا قرار گرفته بود و داشتن هی میگفتن این یک الگوی معتدل و دولت معتدل اسلامیه، برای اینکه این تنها آلترناتیوی بود برای غرب و تروریسم دولتی که بتونه جلوی مبارزه انقلابی مردم بذاره و نذاره که مبارزه مردم قطبی بشه و رادیکال بشه و کل سیستم رو زیر و رو بکنه. اومد وسط برای اینکه ابتکار عمل رو از مردم بگیره، برای اینکه مبارزه انقلابی مردم رو سخت بکنه. ولی اینکه یک جریان اسلامی که به اصطلاح از صندوق رأی اومده بود بیرون رو مردم با چنین مبارزه توده‌ای و وسیع و گسترده‌ای به زیر کشیدن، اینها همه تحولات بسیار مثبت، بسیار هیجان انگیزه. ترکیه هم داشتیم، اگر بخواید میتونیم یه اشاره هم بعداً به اون بکنیم. ولی اینکه ارتش اومده وسط و ارتش داره سعی میکنه ابتکار عملو به دست بگیره و الان هم که ما شاهد درگیری خونین بودیم بین ارتش و هواداران اخوان المسلمین، این رو باید ما هوشیار باشیم، باید تلاش بکنیم که این هوشیاری درون جامعه مصر هم کاملا شکل بگیره که مبادا مردم این وسط در دفاع، همون تو بحثی که برگردیم به بحثی که اول داشتیم فرزن در مورد همون گم کردن سوراخ دعا، که وقت مردم به خاطر نفرت و انزجارشون از جریان اسلامی برن پشت ارتش یا به خاطر انزجارشون از ارتش برن پشت جریان اسلامی، اینها هر دو ضد انقلاب هن، اینها هر دو ارتجاعی هن، اینها هر دو دارن هر کدومشون از یه تروریسم دفاع میکنن و مردم باید در مقابل این هر دو وایسن. و اینجاست که وجود سازمان های و احزاب کاملا رادیکال و پیشرو هوشیار کاملا حیاتی هستش. ولی همونطور که گفتم، به زیر کشیدن دولت اخوان المسلمین توی مصر و بعد هجوم و حملاتی که توی تونس بهش شده و اون جنبش توده‌ای در ترکیه، همه تحولات بسیار بسیار مثبت و هیجان انگیزی است. ظاهرا السیسی که خودش الان توی قدرت هستش توی مصر، از طرف ارتش گفته که اخوان المسلمین ها رو توی دولت آینده دخیل میکنه و از طرفی هم ما شاهد هستیم که در هفته‌های گذشته اونها رو سرکوب میکرد و اینکه اعلام کرده که حسنی مبارک هم آزاد میشه. به نظر شما مردم که الان تقریبا بیش از 2 سال هستش که حکومت حسنی مبارک رو ساقط کردن و در ادامه هم رژیم نوپای اسلامی مرسی رو ساقط کردن، با توجه به این شرایط این گفته ارتش به نظرتون چه معنایی میتونه داشته باشه؟ ببینید، ارتجاع امپریالیستی، ارتجاع بورژوایی، ضد انقلاب بورژوایی همیشه از اسلام
توی منطقه علیه مبارزات انقلابی مردم، مبارزات رادیکال مردم برای خواست آزادی، برابری، رفاه، علیه کمونیسم همیشه استفاده کردن. یه دوره سیاست کمربند سبز رو داشتن که قرار بود اسلام اون کمربند سبزی بود که وای میستاد تو دوران جنگ سرد علیه شوروی و بلوکش. و در انقلاب 57 ایران ما دیدیم چطوری یه دفعه خمینی و جریان اسلامی از کنفرانس گوادالوپ سرش اومد بیرون، از نجف خمینی رو که سوار الاغ بود برداشتن سوار هواپیما کردن بردن فرانسه و بعد با ایر فرانس آوردنش تهران. خواستن به مردم ایران اسلامی بودن و عقب مونده بودن رو بچسبونن، در حالی که خمینی با از قلب پاریس با حمایت و مهندسی سیاسی و تبلیغاتی غرب و با هواپیمای ایر فرانس اومد توی فرودگاه تهران، نه از دل مردم ایران. این کار اون موقع کردن، اسلامی ها رو توی افغانستان آوردن جلو، اول مجاهدین رو و بعد طالبان رو، و الان هم میبینیم که دارن از اسلامی ها تو مصر و تونس غرب دفاع میکنه و توی سوریه و توی لیبی هم توی این سناریوی سیاهی که تروریسم اسلامی و تروریسم دولتی هر دو نقش مهمی در به وجود آوردنش دارن، اسلامی ها دارن نقش خیلی بزرگی رو بازی میکنن که غرب پشتشونه. در نتیجه اینا از اسلام دست بر نمیدارن، اسلام ها احتیاج دارن. اگر میخوان جلو کمونیسم وایسن، اگر میخوان جلو آزادی خواهی برابری طلبی وایسن، اگر میخوان جلو ایجاد یک دنیای بهتر که در اون آزادی و برابری رفاه تمام شهروندان تضمین وایسن، اسلام رو احتیاج دارن. اخوان المسلمین رو یه جا، یه جریان اسلامی رو جای دیگه، تو افغانستان هم دارن طالبان رو دوباره برمیگردونن، تو عراق مگه اسلامی ها رو نیاوردن جلو؟ همه اون منطقه رو به خاک و خون کشیدن با این جریانات اسلامی. در نتیجه این چیز عجیبی نبود برای من که ارتش چنین چیزی رو بگه. اول اخوان المسلمین رو کشید پایین که مردم رو عقب بزنه، مبارزه مردم رو سخت کنه، مردم رو از خیابون‌ها ببرگردونه خونه، حاشیه‌ای بکنه و بعد بیاد دوباره با اسلامی‌ها سازش که از اول بودن، اسلامی‌ها رو دوباره بیاره وسط. و اینجاست که مشخصاً نقش جریانات کمونیست کارگری و آگاه بسیار بسیار مهمه که چطوری در مقابل این تمهیدات میستن و افشاش میکنن. همینطور که شما در صحبتتون هم اشاره کردید، در مورد ترکیه هم صحبت کردید، دیدیم که توی ترکیه هم به خاطر میدانی که به اصطلاح دولت ترکیه اومده بود اون میدان رو خراب بکنه و پارک دوروبرش رو نمیدونم پارک گزی بله اسمش چی بود، اومده بود اونو خراب بکنه، مردم به خیابون‌ها ریختن و دولت ملی، دولت اسلامی بر علیه دولت اسلامی اردوغان وایسادن. در این رابطه هم اگر بشه لطف بکنید صحبتایی رو بکنید ممنونتون میشم. خواهش میکنم. این یه بهانه بود، نه که بگم خود پارک گزی برای مردم مهم نبود. چرا؟ مسئله هم حفظ اون پارک قدیمی، حفظ اون درخت‌ها از نظر محیط زیست یا هر چی، و علاوه بر این اون پارک یک سمبل مبارزات سیاسی، کمونیستی، کارگری، سوسیالیستی و رادیکاله و دولت اردوغان، دولت اسلامی اردوغان، حزب عدالت و توسعه مخصوصا می‌خواستن اون پارک رو خراب بکنن و توش مسجد می‌خواستن بسازن علاوه بر یه مرکز خرید. در نتیجه این خودش مهم بود، منتها این که یک مبارزه به این شکل تو شهر استانبول یه دفعه تبدیل میشه به یه تظاهرات و اعتراض میلیونی تو 70 شهر ترکیه، این نشون دهنده این هست که یه چیزایی در اون زیر داشته قلقل میکرده، یک دینامیزم اجتماعی و سیاسی و توده‌ای وجود داشته، جامعه داشته آماده می شده برای یک اعتراض و خیزش توده ای علیه حاکمیت و یک جرقه لازم داشته. جرقش مسئله خراب کردن پارک گزی بوده و ما می بینیم هنوز اعتراضات تو ترکیه ادامه داره، هنوز از ماه می، الان 2 ماه و نیم 3 ماهه که این مبارزات هنوز ادامه داره، ابعادش کوچکتر شده، تعداد کمتر شده، ولی هنوز ادامه داره و مردم بلا فاصله خواست سرنگونی سقوط دولت اردوغان رو مطرح کردن. مردم برای سکولاریسم در این حال مبارزه کردن، مردم علیه
تلاش دولت اردوغان برای اسلامیزه کردن جامعه که همینطور به طور خزنده آورده بود جلو مقاومت کردن علیه سرکوب و اختناقی که دولت اردوغان بر مردم تحمیل کرده بود، اتحادیه‌های کارگری اومدن وسط، ابعاد بسیار بسیار مهم و گسترده‌ای پیدا کرد. اهمیت ترکیه به خصوص در اینجاست که غرب، قدرت‌های غربی توی این چند ساله می‌کوشیدن که دولت ترکیه رو به عنوان یه الگو در مقابل کل منطقه بذارن، یعنی اون چیزی که اینا بهش میگفتن اسلام معتدل، چون این یه حزب اسلامی بود اومده بود و اقتصاد ترکیه برای سرمایه‌دارا به خصوص رشد کرده بود، مردم کارگر زحمتکش که چیزی بهشون اضافه نشده بود، ولی کلی سرمایه‌دارا توی ترکیه رشد پولدار شده بودن، یه قشر به اصطلاح متوسط هم تو جامعه پروبالی پیدا کرده بود و برای بورژوازی غیر بومی هم کلی امکانات استثمار و سوداوری به وجود آمده بود، و از طرف دیگه چون ترکیه یک کشور سکولاری بود تاریخاً و سنتاً، خب این دولت نمیتونست تمام اسلامیزه کردنش رو یک بار بیاره، خورد خورد داشت می آورد. اینها تلاش کردن که این دوتا جنبه رو سرهم بکنن و از دولت ترکیه به عنوان یه الگوی موفق اسلام معتدل یاد می‌کردن و این رو گذاشته بودن جلوی کل منطقه، و ما شاهد بودیم که چطوری دولت اردوغان به عنوان یک نیروی قدرت منطقه‌ای هم توی تحولات سیاسی مثل سوریه و لیبی و غیره وارد میدان شده بود، و این حرکت مردم تو ترکیه اهمیت بسیار بسیار بسزایی داره، به این خاطر که کل این حباب الگوی اسلام حکومت موفق اسلام معتدل رو ترکوند و تمام این رویاها رو نقشه بر آب کرد. از این نظر نقشه بسیار بسیار مهم داره. ما در مورد مصر صحبت کردیم، در مورد تونس یک اشاره کردیم و همینطور ترکیه و سوریه هم که ظاهرا کشور اسلامی سوریه و ایران که حمایت میکنه از بشار اسد و الان مرتبا بمب میریزه بر سر مردم بیگناه اشاره هایی کردیم. به نظر شما این کشورهای اسلامی که الان به این شکل هستن و مردم به صورت خیزش توده‌ای در این کشورها بر علیه حکومت‌های اسلامی به اصطلاح وارد عمل شدن و اعتراضات گسترده‌ای رو کردن، چه تأثیری روی ایران میتونه داشته باشه؟ تمام این مبارزات توی منطقه روی همدیگه تأثیر میذاره. راستش به نظر من اون چیزی که به بهار عرب معروف شد، یعنی اتفاقاتی که توی شمال آفریقا و خاورمیانه افتاد، تو کشورهای اسلام زده افتاد توی این دو سال اخیر، متأثر بود از اتفاقاتی که 4 سال پیش تو ایران افتاد. یعنی 4 سال پیش خیزش مردم بعد از مسکه انتخاباتی ابعاد بسیار گسترده‌ای پیدا کرد و تأثیر خیلی مهمی بر تو کل جهان داشت، توی تغییر تصویر جامعه ایران و اینکه یه حکومت اسلامی داره اونجا حکومت میکنه، ظاهرا مردم اسلامی هن. نقش جنبش آزادی زن رو به ویژه بسیار برجسته کرد. تمام اینها تأثیر بسیار جدی و مهمی داشت توی منطقه، هرچند که به خاطر بحران عمیق اقتصادی جهانی زیرزمینی های این بحران ها و این خیزش هاست توی منطقه، ولی من فکر میکنم که از نظر سیاسی و اجتماعی خیزش مردم 4 سال پیش تو ایران تأثیر جدی داشت. از اون طرف هر کدوم از این جوامع رو یکی تأثیر میذاره. اول تو تونس شروع شد، خیلی سریع به مصر رسید و بعد به یمن رسید، اردن اومد وسط، الجزایر اومد وسط، اینها رو کنترل کردن، ولی بعد لیبی شروع شد، سوریه شروع شد. لیبی و سوریه دو تا کشوری هستن که ویرانه تبدیلش کردن و سناریو سیاه توش پیاده شده. تونس و مصر هنوز مبارزات مردم ادامه داره، بعد کشته شد به ترکیه، بعد حرکات مردم تو ترکیه تاثیر گذاشت توی مصر که مردم جسارت بیشتری برای به زیر کشتن اخوان و مسلمین پیدا کنن. این مبارزات همه روی همدیگه تاثیر داره و یکی از تأثیرات بسیار مهمش همبستگی عمیقی هست که بین مردم منطقه به وجود اومده و بر تمام تعصبات ملی یا فرضاً نژادی که ممکن بود قبلاً وجود داشته فائق اومده، و اینها دستاوردهای بسیار بسیار مهم این تحولات و این خیزش‌های انقلابی است. نقش آمریکا و دول غربی توی این ماجراها به نظرتون چی هست؟
آمریکا و دول غربی از همون ابتدا اولا شوکه شدن از تحولات در خاورمیانه، در تونس و مصر که امکان مانیپولاسیون سیاسی داشتن، چون دولت‌هاشون کاملا وابسته به دولت‌های غربی بودن. ارتش مصر اصلا حقوق بگیر دولت آمریکاست. سریعا رؤوس رو برداشتن، یعنی بن علی رو از تو تونس برداشتن و مبارک رو توی مصر و دادن دست، ولی تلاش کردن که اون نظام دست نخورده باقی بمونه تا اونجایی که ممکنه. توی مصر ارتش اومد رسما جلو، توی تونس همون دولتی‌ها گرفتن، هی مردم فشار آوردن، هی اونا یه دونه یه دونه مهره‌ها رو عوض کردن. بعد شروع کردن مهره اسلام معتدل رو علم کردن. توی مصر اخوان المسلمین از تو صندوق اومد بیرون، توی تونس النهضت اومد بیرون که اونا هر دو تا جریان ارتجاعی اسلامی هستن، تلاش کردن جامعه رو اسلامیزه بکنن، مردم رو عقب بنشونن. اینطوری تلاش کردن جلوی مبارزات انقلابی مردم رو سد بکنن، جلوی رادیکالیزه شدنش و قطبی شدنش رو بگیرن. ولی تو لیبی و تو سوریه که امکان چنین مانیپولاسیون سیاسی نداشتن، با دخالت نظامی عملا این دوتا جامعه رو تبدیل کردن به دوتا ویرانه، تمام مدنیت رو توش داغون کردن، کلی کشته از مردم به زمین افتاده، به خاک افتاده، جامعه چیزی ازش باقی نمونده، هنوز همه افتادن به جون هم، به اصطلاح شیعه و سنی و کرد و عرب و همه رو انداختن به جون هم. توی لیبی یه جریان به همون ارتجاعی دولت قذافی رو آوردن سر کار که از رژیم سابقی ها و حقوق گیرای سازمان سیاه آمریکا و عشایر و قبایل و جریانات اسلامی توشن. تو سوریه همین به اصطلاح ارتش آزاد سوریه هم همین ترکیب رو توش وجود داره که ترکیه اینو تو استانبول رو انداخت و الان ترکیه و عربستان سعودی و قطر و لیگ عرب کلی دارن توش بهش سلاح میدن. توی لیبی که رسما ناتو وارد شد، توی سوریه هنوز نتونسته رسما وارد شه، ولی همه امکانات رو در اختیار ارتش آزاد سوریه گذاشته. آمریکا و غرب نقش بسیار مهمی در ویران تبدیل کردن و سناریو سیاه تحمیل کردن به لیبی و سوریه دارن و از اون ور تو مصر و تونس برای اینکه جلوی مبارزات مردم رو سد کنن و مردم رو مبارزشون رو ساقط کنن. به عنوان آخرین سوال میخوام ازتون بپرسم که درس هایی که هر مبارز انقلابی توی جهان میتونه از این اتفاقات چند سال اخیر در مصر و خاورمیانه و ایران بگیره چی میتونه باشه؟ قطعا ما بسیار خوشبختیم که شاهد چنین تحولاتی بودیم و شاهد به میدان آمدن میلیون ها انسان آزادی خواه، زحمتکش، شریف که برای آزادی و برابری و رفاه مبارزه میکنن و اینکه اینقدر روشن بدون هیچ نوع شعار ضد آمریکایی، ضد امپریالیستی، طرفدار اسلام یا طرفدار ناسیونالیسم. ما میبینیم خیلی رک و سریح دارن میگن بابا جون ما رفاه میخواهیم، ما نون نداریم، ما ما آزادی میخوایم، آزادی میخوایم، آزادی میخوایم. اینها بسیار مهمه. همبستگی که بین مردم به وجود اومده بسیار مهمه. منتها باید تلاش بکنیم که توی این جوامع هم جریانهای کمونیسم کارگری بتونه خودشو متحذب بکنه، مردم رو متشکل بکنه و رهبری رو بر مبارزات اعمال بکنه. چیزی که تو ایران شانس بسیار بسیار بیشتری داره به خاطر وجود یک همچین جنبش وسیع و حزب وسیع، ولی توی خاورمیانه متاسفانه این شرایط وجود نداره و ما باید بتونیم این درس‌هایی رو که آموختیم، به خصوص فرضاً از انقلاب 57 یا از مبارزاتمون، این رو به نوعی منتقل کنیم به این جوامع، به انسان‌های رادیکال، آزادی‌خواه و چپ این جوامع. ممنونم از شما برای وقتی که در اختیار رادیو آزادی زن گذاشتید. خیلی متشکرم از فرصتی که در اختیار من گذاشتید. روزتون خوش. روز شما بخیر. بینندگان عزیز مدوسا تیوی، امیدوارم که از برنامه امشب خوشتون اومده باشه و اگر سوالی یا نظری در رابطه با مباحث مطرح شده در برنامه دارید، بسیار خوشحال خواهم شد اگر اونها رو برای من ارسال کنید، چه اگر مخالفید، موافقید، نکاتی دارید، سوالی براتون پیش اومده. اینها همه به زنده تر شدن برنامه و به ایجاد یه دیالوگی، هرچند اگر نه حضوری و به هر حال دیالوگی اینترنتی،
بین من و شما بینندگان عزیز ایجاد خواهد کرد و برنامه رو به شدت زنده تر میکنه. امشب متاسفانه وقت نشد که من به برخی نظرات و سوالات پاسخ بگم، از جمله نظراتی که در مورد مباحث در مورد کابینه روحانی از طرف برخی ملی اسلامی ها ایراد شده بود، دوست داشتم به اونها پاسخ بگم و همچنین در مورد مبحثی که همیشه در برنامه های مدوسا تیوی شما در موردش میشنوید، سرمایه‌داری، سوسیالیسم و چرا من فکر میکنم که سوسیالیسم جوابگوه و چرا سرمایه‌داری نمیتونه پاسخ خوب باشه. اینها موضوعات مکرری هست که مطرح میشه، نظر داده میشه و دوست داشتم در اون موردم صحبت کنم. اینها رو به برنامه آتی خواهم سپرد. یک بار دیگه ازتون میخوام که نظراتتون رو برای من بفرستید یا از طریق آدرس اینترنتی من majedi.azar@gmail.com که در زیر صفحه هست، یا اینکه از طریق فیسبوک و توییتر برای آذر ماجدی. شب همگی شما خوش، تا هفته آینده.